سلام، اسماعیل ممان هستم. امروز میخوام برم یه دونه تویوتا کمری مدل پایین مال یکی از دوستامونه، میخواد بره سیفتی بگیره، در واقع بیمش کنه ولی بهش نمیدن چون اگزوزش لیک داره اصطلاحاً، یعنی اینکه صدا میده و نشتی داره و صدای اگزوز زیاده. میخوام برم ببینمش و براش تعمیرش کنم، درستش کنم و امیدوارم که زیاد مشکل خاصی نباشه. حالا میریم میبینم و براتون در ادامه میگم که فیلم میگیرم که مشکلش چیه و چجوری ما میخوایم اینو درستش کنیم. و بدونید که بیشترین اجرتی که میگیرن بابت مکانیکی ها و تعمیرات توی این کانادا بابت اگزوستسازی خیلی گرون چارج میکنن، پول میگیرن ازتون. پس اگه شما بتونید به یه طریقه ای که حالا من میرم اونجا میبینم چون تا حالا این کار انجام دادم، بتونیم اینو ارزون جمعش کنیم، حتما خودتونم ماشینای خودتون رو در همین حدای کوچیک میتونید تعمیرش کنید و پول زیادی دیگه پرداخت نکنید. بریم که داشته باشیم و این ماشین رو ببینیم، برسیم اونجا ببینیم چه خبره. حتما در ادامه براتون توضیح میدم. فعلا خب همینطور که دارید میبینید چقدر اوضاع بدی داره. افتضاح سوراخه و واشرش هم، واشر گلو هم داره مشخص میشه که چه جوریه، ولی مشکلی نداره. یه موادی هستش، حالا میریم پیدا میکنیم و میخریم و میایم اینو ترتمیز میکنیم و مواد میزنیم و درست میشه. تا حالا این کار انجام دادم، جواب گرفتم و این سری هم همون مشکل هست و انشالله که درست میشه. و کامل بازه. در همین ماشین صدا تراکتور میده. نگاه کن پوسیدگی چه کار کرده. به خاطر آب و هوا اینجا اگزوز و زیر ماشین زود میپوسته. خب دوستان، مشکل که پیدا شد، اومدیم الان این فروشگاه به اسم کندیان تایر. اینجا همه چیزایی که مرتبط با ماشین هستش وجود داره و میشه خرید. یکی از فروشگاهایی که اجناس ماشین رو داره. خب بریم ماشین رو پارک کنیم و بریم جنسمون رو پیدا کنیم برای این اگزوز که لیکشو بگیریم، صداشو بندازیم. همینطور که گفتم خب اینم یه ویو هم ماشین بدم. اینم ماشین ما پر از وسایل. همینطور که گفتم خدمتتون، این کندیان تایر هستش و ما میخوایم بریم جنس رو بخریم، پیدا کنیم. گرونترین چیزی که توی کانادا هست از لحاظ اجرت بالا تو کار مکانیکی برای اگزوزه. اگزوز ماشین رو خیلی گرون میگیرن و برای همین اگه بتونین خودتون تعمیرات جزئی رو انجام بدین و پول زیاد ندید، واقعا برد کردید. بریم داخل ببینیم چه خبره. خب میریم قسمتی که نوشته اتوماتیو و این همه جنس اینجا هستش. بله اینجا انواع رنگ، یه دور تو فروشگاه بزنیم. رنگای ماشین، روغن ترمز، روغن گیربکس، همه چی اینجا هست. بله کل فروشگاه، حتی وسایل آشپزخونه، وسایل تفریح، کمپینگ، همه چیز توی این فروشگاه وجود داره به این بزرگی. اینا آب رادیاتور، آب شیشه ماشین. و میریم سراغ انواع چسب ها. بله خب میگردیم نگاه کنیم چیزی که ما میخوایم استفاده کنیم. قیمتش $15. این تا 1000 درجه فارنهایت، 538 درجه سانتیگراد. این یه چسبی که مثل سیمانه، رنگ سیمان هم هست ولی چسب، طاقتش تا همین دمایی که زده هستش و برای مخصوص اگزوزه
که شما سوراخ‌های اگزوز و چیزی باهاش بگیرین. $15 و میایم اینور. خب اینو پیدا کردم، اینم 426 درجه سانتیگراد. میبینین عکس خود اگزوز گذاشته، داره دورشو باند میپیچه، روشن نوشته بانداژ. بله خب یه دونه از این برمیدارم. دیگه چی میخوام؟ دیگه اینم یه چسب دیگه است جهت اطلاع، ولی برای کار امروز ما خوب نیست. این برای جواب میده، برای بغل انبار اگزوز سوراخی باشه، پوسیدگی چیزی باشه، مثل قیر مانند اینجوری هول میدی توش میچسبه. اینم 815 درجه سانتیگراد توی حرارت طاقت میاره، دوام داره. اینم یه دونه دیگه است، مشکیه، 1039 درجه سانتیگراد. بله. و اگزاست سیل $8. اینم میبریم که به کارمون میاد. ببینید به این شکل دور تا دور میزنیم و داخل منفذ میره و به صورت مایع هستش، خمیر دندونی طوره و وقتی که 1 ساعت بگذره خشک میشه. اینم 538 درجه سانتیگراد. خیلی خوب، این یه دونه و این یه دونه رو میبریم. از این میزنم روی اون ترک و اینم میپیچم دورش یه چیز خوب بشه. ببینید نمیشه جوینت، برای همون قسمت هاییه که به هم وصل میشن، دقیقا جایی که توی ویدیو دیدیم که مشکل داره. پس ما این دوتا رو میبریم و بریم درست کنیم. خب اینجا هم انواع فیلترهای روغن ماشینه. یه دور کوتاه من بزنم توی اینم فروشگاه. باتری، همه چی جوره، بند و وسط برق و وایرهای مختلف برای باتری. اینا هم همه دستگاهی که باتری رو شوک میده که راحت زمستون بدون نیاز به یه ماشین که بخوای باتری به باتری کنی، ماشین تو باهاش روشن میکنی. بله، انواع روغن موتور، قفل فرمون و تمام چیزهای دیگه ای که برای بوکسل لازمه. این فروشگاه بسیار جذابه، وقتی میای داخلش اصلا نمیدونی که وقت چطور میگذره و کیف میکنی برای خودت. قربون شما. بریم که دیگه پولشو حساب کنیم و بریم کارو تموم کنیم، تعمیرش کنیم. دوباره میبینمت. خب دوستان، الان که دارید میبینید از همین ابتدا، از این چسبی که TOP بود، خمیر دندونیه، دارید میبینید استفاده کردم و تمام ترک‌ها رو فشار دادم و داخلشون از این رفت و با دست دارم صافش میکنم. شستنش راحته، برام این دستکش دستم نکردم، همینطور که میبینید دارم میزنم و قسمت پشت لوله هم انجام دادم. الان جلوتر مشخص میشه. این باعث میشه که بره تمام ترک‌ها رو پر کنه و همونجا خشک میشه. خیلی خشک نمیشه، حالت ارتجاعی خودشو داره به خاطر اینکه سر این جوینت ها تنش موقع گاز دادن به اگزوز وارد میشه و یه مقدار جابجایی وجود داره. در نتیجه این نباید ترک بخوره. پس این خاصیت رو توش دیدن و مخصوص همینجا جای جوینت، جایی که مفصل به هم میرسن، استفاده میشه. مخصوص همینجاست. الان دارم قسمت پشتش رو میزنم و جلوتر میبینید که قشنگ کامل همه جاش دور تا دور پوشش داده شده
و با دقت انجام میشه. کل تایم انجام این از موقعی که رفتم زیر ماشین، حالا جک رو زده بودم، رفتم جنس رو خریدم، برگشتم ماشین رو جک بود، کلا تمیز کردم زیرشو، یه ذره سنباده زدم و سوهان کشیدم که محل چسبکاری تمیز باشه و چسبکاری خیلی خوب انجام بشه و به چسب کانکچه به لوله. بعدش که تمیز شد، خورده ها و اینا رو یه ذره ضربه زدم که ریختن، در تمیز شد، یه باد گرفتم و شروع کردیم از این چسبه پر کردن تمام سوراخ ها رو با حوصله. کل پروسه 1 ربع انجام شد. خب الان که دارید میبینید این بانداژی که گرفتیم برای پیچیدن دور، اینو من روی این استفاده میکنم. در واقع برای اطمینان کار اون خودش کافی بود، اما اینم انجام میدیم روش، اضافه کاریه ولی دیگه خیالمون راحته، قیمتی نداشت و کلا با فکر کنم زیر $20 متریال برای این انجام میشه و دیگه دلت قرصه که از این ناحیه دیگه هیچ گونه دودی، گازی، چیزی خارج نمیشه و صدای اگزوز از این ناحیه میفته و کامل مشکل رفع میشه. اگر جای دیگه اگزوز مشکل نداشته باشه که چک کردیم و مشکل نداشت خدا رو شکر، و کامل خطای اون انجین لایت و چراغ چک ماشین که روشن شده بودم با دیاگ پاک کردم و دیگه بعد از اینکه روشن کردیم اون چراغ هم بر نگشت. خلاصه به این صورت که دارید میبینید این هم دورش پیچیدم و دیگه کامل این مسئله حل شد. خب دوستان، همینطور که دارید میبینید الان کار تموم شده. زیر و رو دور تا دور اینو دارم براتون نشون میدم که چقدر قشنگ کار در اومده و چسبیده و جذب شده. این توری حالت چسبناک داشت و کامل میچسبه و جمع میشه، جذب میشه تا خشک میشه. 1 ساعت که بگذره دیگه ماشین رو روشن کنن و باش برن بچرخن، هیچ مشکلی نداره و کامل دیگه خوش شده و کار میکنه. اینم بقیه اگزوز که سالمه و مشکلی نداشت و